سلام، به بانک فیلم خوش اومدید. اینجا سراغ فیلم هایی میریم که اسم بازیگرشون خودش یه تضمین برای کیفیت و جذابیت فیلم. فیلمایی که ستاره های بزرگ هنر سینما با نقش آفرینی های موندگارشون اونها رو به آثار فراموش نشدنی تبدیل کردن. اگه دنبال فیلم هایی با بازی های خیره کننده هستید با ما همراه باشید و با لایک، کامنت و اشتراک گذاری ویدیو ما رو حمایت کنید. حمایت شما به ما انگیزه میده تا هر روز با فیلم های جدید و جذاب کنارتون باشیم. I got into this by myself. I'm gonna get out of it by myself. Where's the mood music? I need a theme music. امروز قراره بریم سراغ یکی از جذاب ترین فیلم های جنایی امسال که حسابی سر و صدا کرده. هایست تو لوست یا به فارسی عرش تا فرش. این فیلم جدیدترین همکاری دو اسطوره سینما اسپایک لی در مقام کارگردان و دنزل واشنگتن در نقش اصلیه. این زوج هنری بعد از نزدیک به 2 دهه همکاری با فیلم‌های موفقی مثل اینساید من و مالکوم ایکس دوباره کنار هم قرار گرفتن و 5مین اثر مشترکشون رو خلق کردن. ریشه داستان فیلم در واقع یه بازسازی مدرن از یه فیلم کلاسیک ژاپنیه به اسم بهشت و دوزخ یا همون های اند لو که کارگردان بزرگ آکیرا کوروساوا سال 1963 ساختش. اما نکته جالبتر اینه که خود فیلم کوروساوا هم اقتباسی از یه رمان جنایی آمریکایی بوده. اسپایک لی حالا همون داستان دهه 60 ژاپن رو برداشته و آورده به نیویورک امروز و دنیای موسیقی. به جز دنزل، تیم بازیگری قویی تو فیلم حضور دارن. جفری رایت نقش راننده رو بازی میکنه و ایفن شادرا همسر دیوید رو بازی میکنه و حضور رپرهایی مثل ASAP راکی و آیس اسپایس هم از نکات جذابه. جالبش اینجاست که جفری رایت و الیجا رایت که تو فیلم نقش پدر و پسر رو دارن واقعا هم تو زندگی واقعی پدر و پسر هستن. راستی پلیلیستی که لینکشو گذاشتم پر از فیلم‌های جناییه. اگه دوست داشتید سر بزنید و بقیه فیلم‌ها رو هم ببینید. And the mayhem follows. خب بریم سراغ داستان فیلم. داستان فیلم حول محور دیوید کینگ، یک غول بزرگ صنعت موسیقی در نیویورک میچرخه. اون بنیانگذار شرکت استاکین هیتس رکوردزه که لقب بهترین گوش‌های این بیزنس رو داره. دیوید سالها پیش بخش عمده سهام شرکتش رو فروخته، اما حالا تصمیم داره با یک معامله بزرگ جلوی تصاحب شرکتش توسط یک رقیب رو بگیره. برای این کار اون تمام دارایی‌هاش از پنت‌هاوس لوکسش گرفته تا کلکسیون هنری گران قیمتش رو به عنوان وثیقه میذاره. اما درست در روز موعود همه چیز به هم میریزه. دیوید یک تماس تلفنی از یک آدمربا دریافت میکنه که اعلام میکنه پسرش تری رو دزدیده و 17.5 میلیون دلار پول نقد میخواد. King David, now ain't this something? I got your full attention now, huh? You finally listening to me. دیوید و همسرش پم با وجود تمام ریسک ها حاضر میشن پول رو پرداخت کنن. اینجاست که یک پیچش بزرگ در داستان اتفاق میفته. مشخص میشه که آدمربا اشتباه کرده و به جای تری دوست صمیمی اون کایل رو دزدیده. کایل پسر پاول کریستوفر، راننده و دست راست دیویده. حالا دیوید با یک دوراهی اخلاقی سخت روبرو میشه. آیا باید برای نجات پسر دوست و همکارش همون ریسک مالی رو به جون بخره که برای پسر خودش حاضر بود انجام بده؟ با اینکه در ابتدا تردید داره، اما به خاطر خواهش پاول و تری و همچنین هشدارهای شریکش در مورد نابودی اعتبار شرکت بالاخره تصمیم میگیره پول رو پرداخت کنه. خب از اینجا به بعد اسپویله. اگه نمیخواین بدونید چی میشه از نوار پایین برید روی بخش بدون اسپویل. Somebody's kidnapped our son. $17.5 million in an all-black Jordan backpack. Try me if you think I'm playing. I ain't got. دیوید پول رو طبق دستورات آدمربا در یک کوله پشتی ایر جردن میذاره. در یک سکانس هیجان انگیز دیوید سوار مترو میشه و بعد از یک تعقیب و گریز نفسگیر در شلوغی رژه روز پورتوریکویی ها پولها گم میشن.
خوشبختانه کایل آزاد میشه. حالا دیوید به خاطر این کار تبدیل به یک قهرمان مردم میشه، اما از اون ور بانک بهش اخطار میده که باید وامش رو پس بده وگرنه تمام وثیقه‌هاش رو ضبط میکنن. کایل نمیتونه آدم رو باره شناسایی کنه، اما یک آهنگ هیپ هاپ خاص یادشه که وقتی اسیر بود میشنید. دیوید همون آهنگ رو میشنوه و میفهمه که آدمربا یک رپر جوون به اسم یانگ فلون بوده. از اونجایی که پلیس این سرنخ رو جدی نمیگیره، دیوید و پاول خودشون به دنبال یانگ فلون میرن و پیداش میکنه. یانگ فلون اعتراف میکنه که دیوید رو مثل یک پدر میدیده و به خاطر بی‌توجهی و نادیده گرفتن استعدادش دست به این کار زده. در نهایت دیوید موفق میشه او رو دستگیر کنه. یانگ فلون به زندان میافته، اما تبدیل به مشهورترین هنرمند جهان میشه و در یک صحنه پایانی به دیوید پیشنهاد همکاری میده. دیوید این پیشنهاد رو رد میکنه و شرکت قدیمیش رو ترک میکنه تا یک لیبل کوچیکتر و مستقل بسازه. در سکانس پایانی دیوید و خانواده‌اش به یک خواننده جوان به اسم سولا شانس میدن و فیلم با آهنگ هایست تو لوست که درباره سفر دیوید از اوج به فرود اومدنه تموم میشه. دیوید در طول این ماجرا درسی رو که همسرش بهش گفته بود یاد میگیره. اون به قدری درگیر موفقیت کاری شده بود که هدف اصلیش که خانواده و عشق به موسیقی بود رو فراموش کرده بود. دنزل واشنگتن مثل همیشه بی‌نقصه و با بازی بی‌نظیرش لایه‌های پنهان شخصیت دیوید کینگ رو به نمایش میذاره. اما شاید غافلگیر کننده ترین بازیگر خواننده رپر باشه که نقش یانگ فیلون رو بازی میکنه و خیلی طبیعی و عالی بازی کرده. جالبه بدونید که وقتی فیلم اومد تو راتن تومیتوز بر اساس فقط 12 تا نقد امتیاز 92 رو گرفت. حتی از اینساید من که امتیاز 86 داشت و مالکوم ایکس که 89 بود هم بالاتر. البته این امتیاز اولیه بود. طبیعتاً بعدش همه منتظر بودن ببینن بازخورد کلی چطوره. اما تو متاکریتیک داستان پیچیده تر شد. میانگین امتیاز منتقدا بر اساس 47 نقد شد 73 از 100. از اون عجیبتر امتیاز کاربراست که از 10 4.7 شده. این اختلاف نشون میده فیلم به شدت نظرات رو دو قطبی کرده. منتقدای مخالف میگن این فیلم بیشتر از این که ادای احترام به آکیرا کوروساوا باشه، ادای دین اسپایک لی به نیویورکه. فیلم اصلی کوروساوا روی اختلاف طبقاتی تمرکز داشت، اما لی در بازسازیش تمرکزش رو به مضامین مدرن‌تر تغییر داده. در نهایت هایست تو لوست شاید یک اثر بی‌نقص نباشه، اما به قول یکی از منتقدا نیمی آشفته و نیمی پیروزمنده. این فیلم یک تجربه پر انرژی، نیویورکی و پر از دغدغه‌های شخصی اسپایک لیه. تو این کانال هدفمون اینه که به دنیای گسترده‌ای از فیلم و سریال بپردازیم و برای همه سلیقه‌ها محتوای جذاب بسازیم. شاید به فیلم‌های علاقه‌مند باشید که جوایز بزرگ بردن، یا کنجکاو باشید فیلم‌هایی که بر اساس کتاب‌های نویسنده‌های نامدار جهان ساخته شدن رو بهتر بشناسید. حتی گاهی سراغ فیلم‌هایی میریم که یک موضوع خاص رو بررسی می‌کنن. مثلا اعتیاد، سرقت، خیانت، رابطه‌های عاشقانه، ازدواج و طلاق. اینجا تلاش میکنیم تا محتوای متنوع و ارزشمند ارائه بدیم. اگه این سبک رو میپسندید، خوشحال میشیم کانال رو دنبال کنید و نظرتون رو برامون بنویسید. برای ارتباط با ما میتونید به کانال تلگرام یا ایمیلی که در بخش توضیحات قرار داره پیام بفرستید. بانک فیلم، پلی بین شما و شاهکارهایی که نباید از دستشون بدید.